یه بار دیگه این زیبایی رو ببینیم. به به. روزگار اینجوریه. درود بر شما. میخوام راجع به شروینیسم صحبت کنم. مکتب زنباره‌ای، مکتب کسلیسی. شما این ویدیو رو نگاه کنید. نیست، مشکل اینه که با هم سری کات میکنن. مثلا پسر میگه که ما تایپ هم نیستیم. تایپ چی؟ کی به پسرها اجازه تایپ داشته باشن؟ تایپ پسر من نمیدونم چی. دختر برکت خداست، هر چی گیرت اومد خدا رو شکر کن. من اولا فکر کردم میخواد بگه هر چی گیرت اومد. مثلا اول تفکرم از حرفش این بود که تو ذهنش این بوده که بگه هر چی گیرت اومد بکن، مهم نیست فلان اینا، مثل هر سوراخی فلان اینا. ولی دیدم نه، این کلا داره کسلیسی میکنه. حالا قبلا هم من توی چیز میشناختمش، توی توییتر اونجا هم خیلی کسلیس بود، منتها دیگه داره از حد میگذرونه. شما ناکو چی میگه؟ ادامه حرفو گوش کن. مثلا پسر میگه شیمی رابطه ما به هم نمیاد. تو شیمی میفهمی؟ رابطه ما کار نمیکنه. رابطه باید کار کنه، تو باید کار کنی تنلش. حالت همه ایرادات هم متوجه پسرا نیست، متوجه دخترها هم هست. دختر تا با پسر دوست میشه سریع تبدیل میشه به ایجنت اف بی آی. برم استاک کنم، برم این پیج اینو رصد کنم، ببینم چیه، با هم دیگه با دخترای دیگه جمع میشن. بعد میاد به پسر میگه اینا کیان تو فالو کردی؟ کیان؟ دختر خاله هاشن دیگه. حالا 200 نفرن، خانواده‌شون پر جمعیته. چرا برای این دخترها برای همشون تو دایرکت آتیش فرستادی؟ چون دختر خاله‌هاش سرمایه‌این، سردشون شده براشون آتیش فرستادی. اینجوریه، میدونید کلا کسلیسی توش زیاده. من نمیدونم دنبال چیه، دنبال جذب مخاطبه. اگه حقیقتا دنبال جذب مخاطب بود من اونقدر مشکلی نداشتم، میگفتم بابا این داره این حرفا رو میزنه که یه سری بیان عصبیشن، کامنت بذارن فلان کنن فلان. شاید هم یه بخشش این باشه، نمیدونم. ولی خب اولا که داره از این قضیه که سود میبره اینور. ولی خب دیگه خیلی داره کسلیسی میکنه، دیگه خیلی داره همه چی رو میگه. خیلی عجیبه. بابا شما باید توی رابطه‌ای با یه دختر باید از اون رابطه سود ببری. هر رابطه، همین رابطه‌ای که من و شما داریم من باید از راهش سود ببری. بالاخره شما حرف من خوشت میاد یا حوصلت سر میره، من نگاه میکنی به ریش من میخندی، به چرت و پرتای من میخندی، مسخره است، من با 4 تا فوش به من میدی راحت میشی. من نمیدونم، بالاخره یه سودی برات داره نگاه میکنی. منم برام یه سودی داره اینا ویدیوها رو میسازم، مثلا حرفامو میزنم خالی میشم. دختر پسرم همینجورن. تو چه سودی برات داره مثلا میخوای با یه دختر دوست معمولی باشی که چی بشه؟ تو برده دختره میشی، زنگ بهت میزنه پاشو بیا این کارو بکن. من بچه‌ها بودن، یکیشون بود تو دانشگاه، دختر زنگ میزد گفت منو برسون اونجا، میرفت میرسونش. من خب اول فکر کردم چه دوست دختر خوبی داره، مثلا میره میرسونش، بالاخره اونجا یه حرکتی با هم میزنن فلان اینا. بعد بچه‌ها گفتن بابا این دوست دخترش نیست که، این دختره دوست پسر داره، این رفیق معمولیشه. منم داشتم مثلا منم دانشگاه بودم، مثلا با سه دختر حرف میزدم، ولی خب بالاخره اونا یه سودی ازش رابطه میبردیم، یه کاری داشتیم تو اون رابطه. بالاخره اونا یه حرکتایی برای من میزدن، منم یه حرکتایی برای اونا میزدم. ولی این که مثلا تو بری دختره رو برسونی، براش این کارو بکنی، براش اون کارو بکنی، وای شوهرم نیست بیا، مثلا با زنم نیست بیا، نمیدونم دوست پسرم نیست بیا برام فلان کارو بکنی، چی بشه خب؟ بعد چیزی یه حرمتی داره بالاخره. وای نمیدونم شما نمیفهمید و فلان و بیسار. اصلا نمیدونم تفکرتون از این قضیه چیه. میخوای بشینی یه گوشه که دوست پسرش بره بعد تو بری باش؟ خیلی احمقانه است. شما یا باید با یکی دوست باشی که تا حالا دوست پسر نداشته، یا حداقل تو نشناسی اون طرفو. اصلا خیلی بی‌آبرویه. فرض کن مثلا تو میری مثلا با این دختر هستی، دختره دیگه اون فلانی میبینی، حالا مثلا میگه من اومده خواستگاری من اون فلان، مثل عادیه مثلا همینجوریه. بالاخره طرف اومده پیشنهاد داره رد کرد، اوکی. ولی مثلا طرف فکر کن مثلا باهاش میری دختر اونو میبینی میگه آره میگه خب این کیرش تو کاسه من بوده یه مدتی. مثلا که چی مثلا آخه؟ مثل همین پسر کی بود، شروین بود، برای فلان و برای شروور میخوند. خب این کس پدر الان مثلا چی شده؟ مثلا تهش هم خب حکومتی عذاب در تو حکومت ما کسلیسه، معلومه طرفدارش هم کسلیسه. ما حالا میگفتیم این کسخل ملت، نه فلانه بیساره.
شما فیلم بست آفر رو ببینید، The Best Offer. یارو کارشناس وسایل هنری، حالا عتیقجات و فلان و اینا، از مجسمه و ظرف و ظروف گرفته تا نقاشی و اینا. بعد دختره باش آشنا میشه، حالا نمیخوام زیاد اسپویل کنم، به دختره آشنا میشه، از دختره خوشش میاد و دختره رو میاره خونه و همه چی براش میخره و اینور و اونور و دو سه بارم حالا باز این دو سه بار با دختره سکس میکنه. بعد دختره یهو برمی‌داره همه کلکسیون اینو میدزده و میبره. خب یکی یه چیزی بگی آخه، تو مثلا نمیدونم آدم چی بگه، کلکسیون یارو دزدیده برده. بعد با یه سریا میگی بابا جان مثلا کسلیس بودن چیه؟ خب تو همون لحظه با این همه ثروت میتونستی بری هر هفته یه بار یه دختر خوب برداری بیاری، جنده هم نه بگی من جنده کن نیستم، نه تو خیابون سوار میکنی راحت میاری خونه، ارتباطشو باش میگیری تموم میشه میره. یه خیلی دختر اینجوریه. بعد حالا مثلا تو کسلیسی مثلا میخوای به چی برسی؟ این هم ثروتت رفت، زندگیت رفت، آبروت رفت. ما الان همکار داریم که مثلا رئیس یه قسمتیه، بعد با دخترها یه جوری رفتار میکنه همه میدونن این عوضیه. بابا مردی که تو زن داری، شعور داشته باش، خانواده داشته باش، این چه رفتاری آخه تو میکنی؟ یعنی چی؟ مثلا میخوای به چی برسی؟ مثلا این میخواد فرض کن این دخترم یه بار باید ساک زد، تهش چی؟ کم عزت نفس داشته باش آخه. یه کاری به این قیاسی ندارم، این خود کس مغزه هر چی که هست، ولی شما اینجوری نباشید. من خودم سر کار خیلی زنا میان مثلا فلاس بزنن فلان کنن، اصلا خیلیشون تو روشون نگاه نمیکنم. سرم کارم تمام میشه میگم بفرما خداحافظ شما. چه دلیلی داره؟ قدیمیات زن میگرفتن. من حالا نمیگم حتما به ازدواج کنید که کسلیس نباشید، نه نمیگم که مثلا لزوما ازدواج بده، دارم میگم کسلیس نباشید. زنم گرفتید کسلیس نباشید، کسلیسی زنتونم نکنید. از لحاظ جنسی نمیگم، نه میگم حرمت داره آقا، وسط جمع نباید خیلی حرفا رو بزنید. من خیلی رو میبینم مثلا ازدواج کردن وسط جمع، حالا آره اشکال نداره شما میگی زن من زن خوبیه، فهمیده است، با حیاس تو جمع داشت تعریف میکنی، بالاخره اونم یه آدمه داره باهاتون زندگی میکنه، شما از طرفتون تعریف میکنید، بالاخره خودتون رو میبرید بالاتر. ولی خب این که یه سر خانم هرچی تو بگی من سگتم، من بدون اجازه خانمم آب نمیخورم، من هرچی خانمم بگه اصلا فکر نمیکنم بهش، هرچی اون بگه انجام میدم. چرت و پرتا چیه؟ بعد ما داریم میایم میگیم نمیدونم این مشکلاتو داریم، این فلانا رو داریم، اینجوری هست اونجوری هست. یه مس کسمغز میان میگن میدونید کی روابط دختر و پسر رو خراب کرد؟ فلانی و فلانی و فلانی. حالا باز خوبه منو نمیگم، من از همشون سخت‌ترم. این چرت و پرتا چیه؟ هر وقت آدم به چیزی اعتراض میکنه، اعتراض نکنید، ما هممون توی کشتی هستیم، من ریدم تو اون کشتی که من و شما با هم توشیم. میگفتید اصلاح طلب فلانن، اصولگرا فلانه، چه میدونم بیساره، میگفتن نه اصلاح طلب اصولگرا نکنید، فلان نکنید. میگفتیم ما اصلاح طلب اصولگرا جفتشون یه گوهه، اینا و جمهوری اسلامی همشون دستشون توی همه. ما مسئله یه چیز دیگه است. میگفتن نه، میگیم ما با جمهوری اسلامی همون زمان انقلاب اینا میگفتن جمهوری اسلامی، اون که میگفتن کمونیست. بعد این حرومزاده‌ها میگفتن نه نگید جمهوری اسلامی، نگید کمونیست، بذارید از این مسئله راحت شیم، بعد به چیز میرسیم، توافق میرسیم. همین چین که رد شدن از اون مشکلشون که شاه بود، شروع کردن سر کمونیستا رو بریدن، همه رو اعدام کردن، کشتن. الان وضعیت همینه، خفه بشی 4 روز دیگه هر اتفاقی بیفته سر شما پسرا رو میبرن، سر امثال ما رو میبرن. نه که حالا شاید نه کلمون رو بکنن، ولی بالاخره تو قوانین و تو همه چی پدرمون رو در میارن، همینجور که الان آوردن. تو همه اعتراضات شورا دختران نبود. نمیدونم گفتن دختر پسر نداره ولی شورا دختران نبود. پسرا میرفتن جلو کشته میشدن، آخرش هم گفتن اعتراضات دخترانه، زنانه.
تو جنگ میشه نگید فلانه، فلان نکنید. ما الان فلانیم. من تو جنگم میگفتم وطن پرستم، اگه یادتون باشه گفتم آره خوب نیستن از اسرائیل طرفداری کنن، درسته اونا یهودیان حرومیان، ولی بالاخره اینم نباشه که آقا اعتراض نکنید، آقا گرونی از فلان هستن، هزار تا چیز هست. اصلا کلا هر وقت گفتن اعتراض نکنید بدون دارن کس میگن، میخوان خرتون کنن. ما میگیم اینا کس لیسن، طرف میاد میگه نه ببین شما زن ستیزید. مثلا من بعضی وقتا به رفیقام میگم بابا من زن ستیز هستم، کس ستیز نیستم که. من نمیخوام که نسل زنان نابود شه که. بالاخره ارتباط با دختر خوبه، تو وجود همه ما هم هست، تو طبیعتمونه. حتی همه هم دوست دارن داشته باشن. همین خیلی از اینا که الان میگن زن با یه ارتباط با یه زن خوبی بگیرن، اونجوری که تو ذهنشونه همشون ازدواج میکنن. هیچ کس نیست میگه نمیخوام، همه دوست دارن چون تو ذات هممون هست، تو فکر هممون هست. حتی اونایی که حتی این شوپنهاور فلان اینا هم بالاخره چال ازدواج نکرد ولی بالاخره ارتباط داشتن با دختر. نمیشه نواشته باشی که دختر رو میبینی سیخ میکنی، نمیشه ازش فرار کنی. فکرم اینه کسلیس نباشید، اشکال نداره ارتباط. این فیلم رو نگاه کنید، The Best Offer، حتما نگاش کنید. این بشر اگر با 4 نفر ارتباط میگرفت هیچ وقت اینجوری کسلیس نمیشد که اینجوری سرش کلا بره. واسه همینه میگم کلا ارتباطتون رو قطع نکنید، داشته باشید اینجوری. حالا دوست دختر من شاید خوشم نیاد، مثلا اون روابطی که الان باب شده 2 هفته با یکی ان میکنن میرن با یه هفته دیگه بعد میگن وای همه دخترا کسلیسن. بابا خودتونم همه دخترا جندن، خودت هم دارید به این جنده کردن دخترا کمک میکنی دیگه. با این حرف بزن با اون حرف بزن، تاش یکیشو وردار دیگه، سرتم بنداز پایین با همون یکی باش. اینجوری خلاصه اینکه کسلیس نباشید. از کسلیسی به شما چیزی نمیرسه. با آدم کسلیس رفت آمد نکنید، از آدم کسلیس دوری کنید. تموم، همینو بس. امیدوارم پیرو این مکتب شروینیسم نباشید، ازش دوری کنید. و اینکه اگه چیز دیگه هست در این مورد حتما کامنت کنید. نمیخوام زیاد ویدیوهای طولانی درست کنم، حوصلتون سر میره. و اینکه تا ویدیوهای بعدی بدرود. لاستی لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره. ویدیو رو بر دوستتون بفرستید. بدرود.